به آواز سپر دو خدا بالا باشه نمیخوای دوزی خواهی رفتی دوزی کردی خدا حافظ آقا نیبند اما زنی یه قوالتون از کاری همینجوری میام یه قوالت میدوزی این قوالت چه میدوزی؟ من ناراحت شدی راه اومدی به آدم ناراحت شدی برو بکار تو اصلا یه روز باز تامر رش که تامر خط اصلی تامر خط اصلی میشه بیا لا بهتره ببینی آه میشو نه اصلا خونه آشون نه شو بود درده شوستی ایدارو چی دارو سیزنده چیزی دار بهتر اصلا این دکتر کشته بیبات از خیلی اصلا سنش هم دید چند سالش بی بالای 60 تا سالش بید اصلا معجزه بی دکتر سمایده دقیقا باید سمایده هم برای سری باش بزنیم من اگه خوب بیدی خود نیاز به عمل نیفای همه چیزی بیدی باید برای این باید عمل میکنم ولی این داروان حتما بخیر داروان خرمی سوزی خرم داشتم خدا باید این داروان بده باران باید بعد سلام رو برا؟ باران چه آی بعد پسینی آی؟ پسینی آی یاداست سوزی رو Abi kumar هم باید همون دیگر داره ناره رفته نیست این دارم سن زیاد اینا خردام چیز توضیح ناشتاش کردیم توضیح خدا کردیم و بریش دانم مایه شوی چی شد اینجا خطایی که میرم ما بیم این همسایه که دیروز با آمومه هم باید یه مقداری پیل بهش برو مثلا با آمومه داخلی اقتصاد میشون داخلی اقتصاد فعالیت خب میشه میرو؟ نه شو خب باید سوسوتی تبره کار همینو تو بسید دست یک میرم دو قربانی های یا ناراض میشن بابا قربانی خواهدم چی کاره ای؟ من ناراض الان بهتره بی؟ ها تغییر شدی؟ ها اصلا نیخواستی درد جلده نام درد میچی چنان درد میچی
ما بني مجبوریم به بالا دوباره رسیدیم پنجره ما برای پنجره نبرای بزنم برای که اگه باید سو بیرون نه برای برو بهتره نه با بینان هم اصلا بیرون آقایی مثلا بارون رو یه سیگرتی و نه ارزشته شد حالا ما هم گازکشیده کردیم یعنی اون اتاقه یه هم باید جلوی گروهی وستاجن تو بوی اگه اون طرف هم سرده همون آیادی جاری شده توزه جر باغ الان به مدرسه یا هم میرو نه؟ یا هم میرو سطحش هم میدی بره این باغ نه چی شان رفتینه یا هم میرو آیا من هم میرو سطح خیلی میشی میکنم بیتره بیاد سر خوبش باشد بخبره؟ بله یه واسط اصلا موقع با خیال نبرد این موسر موقع واسطن رو توی چیز سنگین هم درد نکن کار نکن زیاد باید استراحت کنی برام لکن میدونی توی مسیله سنگینی چیز درد نکن چند سالته؟ 4 سال داره؟ مجی با آقای اندازه مجی با خاطته ها؟ چیش کنی بیاره مجیدی بابا اوسیانته بابا یا سر بودنه والله میاد با خود بینه اما بدی یه کار میرسه یه بارکی میشه داد اون کار ماشین شاوردی نگاه یه کار دارم دو تا کار دارم اون کار بیا خودکار نیست خودکار چی آنشون در تابلند شد خودکار داری؟ بیا اشتابی تابلند شد یه واقعی میشه خب باید مولو یه دفعه نمیاد که مقداری وسیله چی هرچی خورسیم بله آزار یه رمز شنیویسان با رمز 43-48 رمز کارت یا نه وسیله هرچی خواست بسوسی دوید واسطه خود بود واسطه خود بود میمان نه این معنی سر بود یا دیگه یا بیشتر از یه دور کنم سوامی وسیله نمیشه بردی که واسه نمیشه نه اینجا بال بردی واسه بود کارت گم نکنی باش سلام تو بود با جمعه انا علامه همیشه خیلی
پس این بیایی برنامهش ایان رو بیان هم میرونش اینو میادش لباس نخور جو مزه سنگین جان بدن نکنی Ele é bonito, mas não. Çarşı metrede. Tamam. Ben havas yapıyorum sana. بالا و خب رشی کنم تا من امیر واسط اینو اهل واسان Ayağımın kitabı. اون دیگه تا بودن این رنگ کنی اون پنجره بالا و رنگ بذاری Ve köse çizsene. چرا این نیست این هست خوب همین کیلو تو بیان شابره بالا رنگ بذاری دستش هم هستی؟ بیان شابره پنجره من Bu sefer mi? یکم بشکه هستی؟ Sen bir tane. همینه بذار بیا باید تموم باشه بیا بالا آقا دنیا تو تینه رو درسه شغلن بیا بالا یه پارچه بیا تا پنجره نتمیز کنیم Gel yapalım. Nerede geçeyim ya? آقا یه پارچه بو بالا بذار بیاشو بابا بیاشو بیاشو Ay tamam ya. بذار بیر بالا خب همون دومونه تو بالا خطرناک بابا Ha ha. آره فکر نمی‌کنی ها Nereye mi? میترسی؟ Ha. سلامتی؟ ما یه زنگی زنی بخش لازم یه کولره ممتازی ساعت خبر؟ خوبی؟ خبر؟ یا یه جت خاش کسی کنی چند تا جتی خواهی؟ جسدی که داره اصلا در چه دخل جست نمیری؟ سی تا خوام نه؟ برای سیده ایتالی ایشو کنی؟ جسدی؟ ما دال بست کندی؟ نه
یه چیزی داخلی ها؟ داخل سیستم کنی یارش محکم نیسته محکم نیست خبر تا بالا در سیستم کنی ها باش که اینجا چقدر چوب نه؟ ها الا خلاص منه برای کار کنم خوبه بیا شیبه شیار پشت ما عالیه برام نایسه استفاده آیا سیمان دارم چشی امزنش؟ سیزی دامش شنوه؟ میدونم شما یه همسایه داشتی؟ احمد ما از گامش رسیدیم حالا استاد یه 30 تا جت باید بیاریم ها؟ یه 30 تا بود حالا فعلا که وضعمون خوبه خب؟ تا ما برم یه چند وقت کار کنم جت رو بیارم یا پیت بفرستم جت بیاره تا رسول خبر بگیرم داخل عزیز فعلا هم جت چی داریم؟ جت سفید بیاری پارک لرده بود میدونه خوبی جتی رو؟ نه جت لرده بود هست گیمیشون زرد بونبر دست سفید میخواد خوش رنگی سفید چون دست پایش که نیست این جت بخواه که رنگی سفید خوش دست سفیدی راست میگی اسم جتش چیه؟ جت پارک پیگم پارک ها؟ فتوی دار با میگم از مراسم یا پیرازری رحمت خدا رفتم امینه ندی؟ آره برم بیار. دست در نکنه فرما چه خبره؟ بگو خودش خست چی بشه؟ چی هم چی خسته؟ بشه خیلی باید چی بزنیم؟ میکنه قهوه هزو؟ بیاچ به خدا رو شد راحت شدی والا بازار مکافات درستش اذیت شدی خیلی اذیت شدی والا ما یه خونه بازار مکافات درست شدیم الان همون مهندسی که چه؟ یه چکیده میشه 30 جایزه بین داره هم یه مدتی خیلی اذیت میشه یه ما چکیده یه چیز میشه الان عجب باز ببد رو دیگه ها رفتم پرسه را زمین بیشتری از بگم دخترته حالا اصلا دخترش هنچینه بودی در قیمتش شدیم معامله شدیم رفت خودش هم که آقا توی نیست حالا میاد اذیت میکنه ها آقا بیای یعنی قدر کو بیای مثلا سر بزنه به در بزرگو ها از این هم میخوام اما در رفت میگه با در بزرگش من خلاص هیچ بالایی من در رفت یعنی کارش انجام الان باز دوباره پدرش پدرای معلم باز دوباره از خونه نادر بیرون میخواد دوباره هی مال از ذکر شد نمیدونم کوه نی خبر همش نمیدونم این به دتنه اومدیدن زای معلوم نیست من خبرش نمیدونم نه ببینم بزنی کنش مثل کلاس راحت چه میگفتم یا فکر خوبی باش ولی انجام مراسم گفتیم بیایم یه سر بزنیم ببینیم چیکار کردیم دست در نکنه یعنی آدم فصل آخرش داریم بسیار جالب نیست
کار دارم. بیا آرنج بیا. بیام کمکه. نه دست در نکنه خب. انجام شد. نجیب به ساقا بگیم. بیا تا قهوه بزن عمل بریم. خیلی ترامل کنه با. تو قهوه بیا. Gdzie? میرن رای میزنه آمه نه؟ بیا Adesso tre lì? نه بگه رای تا قهوه یه بود نه؟ Vai, کافی اومد. نه این طرف بزن تو این طرف بزن کمتر بزن آبا چی شدیم؟ ماتینه رتی ها تا کن بیماده واسه شدیم نومدی کن تو گفتی که نومد یه منده بیا من باره خوب بکن
سلام ببین اول دنیا را توه ما گویا که بابا بی بستی شوال اصلا بابا باش نیستازه دیگه کاریشان یا چه دینه تاخ و زمین اون نداوت تو انظور هم بسی چی ببره قربونی خوش الان بابا تی نه بعد فرا کورو ما گفتم چه دیدم اما الان ابی چرا پیش بابا ما مورد کمچه شو با تو سیچه پدر خود مراقبه نکنی که شما باید همسر رو بیام همسر تو چه خاصی اصلا به ما مراقبه ما هفته کنه خمود درست ای آقا خوش زمانی که اصلا زمینه کلومه کردی و ما که آقا باید بیای از اونها و ما پدر رو خواهیم برای هر چی اش گفتینی به پدری ما گفتینی بگه باید یک کرد جفوته باید احترام بشید ای کامه که ما بریم پدرمون تو بومه در بیتی با ایره صاحبو بینی ختم البنی ده اوری ده نیتی صاحبو به تمام بیان دومه منه بیا دومه تحصیل تبی چه روز اول دومه که هم یه من نه آیو از خوبی خوبی ازا؟ سلامتی از خدایی؟ دایی اصلا یه مثلا دو شو دایی همه تیمان صاحبو بیره نه عبدش میکنه بنده خواه الان میام پای بگوی چه؟ این جوه ما اگه گو هنمی سازه اگه برای در فلان دهمان نموندنی عمر هفته و یا هر چه نمید ما باید سکنی هر کاری شده خانم خب الان ما چه کنی؟ الان ما چه کنی؟ الان اشا ما بوده بوی ما هر زیره سیاش گفتی نبره بگه وای کرجه پوته اومده به نای ما اگه آقا تو مارگینی خیلی آقا خوش اومد رو دور وضعیتی که واقعا بنده خودم فشارش اومد باشه ره کاجری چه اگه کاجری چه میگفت اگه کاجری که بیاد پیش کلا بزرگمون اما کاجری چه خوش بیدیم رفته اونجا حیات درباره مو همه حرف زده من الان که رفته پدرمو با همون جلوی خاطر تو سر اصلا به هیچی درباره این آقا تو پدر بزرگ نگفتم خوش دی تا این طرف تا این نشونیده وشنارات تو بی بس شده تقسیم نیست لا یه خان کار خیشه بود داد زمین داد الان پیش دامش. پیش چی نه پیشمو ای پیلیچی داوه بچه که من نرامه تا دیگه الان پیرش آه این رفت زمینتون رو برداشت برد و رفت بشه بشان نرامه ما تی زمین ما تو نخیر یه زمین خبر من دامت گفتی من به این هم نیام اون زمان گفتم به این باشه. منه باشه. لو من گفتی حالا ما پیل نمیشیم دوست اون موقع که من اینجا کار میکردم قرار بود که پول بهش بدم یه چکی بهش بدم آره، چک بهش داد. چکی دادم پول نشده چکش همین روزایی اعتراض دادم گول فروی بام دادم خیرات تو گوش انا به اون چواد نیسازی ما گفتم حرف به اون زینی چیه نه نخوا برای بگم آقا بخواش پسر بزرگت احترامش تازه به اصلا تو خیلی ما صحبت کنیم اما پدری آقا خب یه آدم محترمیه خب وقتی دید تا این اذیتی کنه خوشم ناراحت و بی حتا شده چند شد اون استقامت بیاره نه تا استقامتش کرد میگه بچه استقامت بشکنی ده هر کاری شد بعد من هیچ از پدرمون اون چک شد ای آقا خوش اومد از ایرو یا آقا کلومه کنین این زمین ایدیم تو و شرطی که بیاین با سی پدرم مراقبت کنین ما گوییم با اصلا تی که اندگوی ما پدر بزرگی یا مدبنی یا مراقبتی کنیم نه وقتی گفت مراقبت کنی الان بسرش نداد الان رفت اونجا ما الان من دیروز مادرم برد عملش کردم خب پریروز رفتم نهار پخت براش بردم بالای همون پسر برادرت اومد اصلا برای چت خلان ریخت رو زمین خب نه درست چه زنابادی هم دی دوری مانه بخو ما خمو هفته به کار دارم پیرامید نشمندری با اون ما هفته کریم ایتایم یه نونی درست کنیم بهش بیم بخوریم ما تازه نون تنی اصلا پدر بزرگشه خب اصلا پدر بزرگشه تا ما هستیم اینا نوه های ما اصلا یاد لباسش بشونه درست بیای دست هم در نکنه اما میای مثلا زیرا به من که بچه‌ش بزنم چی زیراب شده الان چند ماه که من تو را بردم رو نمیذارم مبلغ خونه هستم لب زیان اگه عطر یا بو اتمی هر زیتش او با اون مثلا دلش نازش شد ناراحت و بی سیت یا هر فضایی و برای بگو باقی نه گذشت بابا انجو برای گذشت کنو انجو باز دوباره یا از این مزاحم ما مزاحم چه؟ نه تو سی چچش پول الان نشدی چه پینوری چه کنی چچش هنوز وقتی نمیبینی من اطلاع رو چک فریبم دارم ما معامله کردیم امضا کردیم زمین من گولم دارم 300 آقا امضا که معامله کرده امضا کرده شاهد دارم شاهد داری درسته
منم اعتراض دارم سرش. اعتراض سه داری؟ چه شهادت پول آقا داشتی؟ تو امضا خودت قبول نداری؟ نوشتم. آقا سه سلام. چه پول الان داشتی؟ یعنی خیلی بزنید به معامله. خواب بزن زیر معامله. من ندم زیر معامله. چون که یه خراب اصلا شده. نگاه کن اصلا دادی به دخترت، آقای تو سیپور نیست. آقای سیپور اصلا شما مشورت چه دیدی چون این والا ما یک جومه اومد که مرانه بوم عروس بو آسوم سی دوا ها هر روز میگم برانته جانزان نه بره بده غیر تمو بگیم امور هواش بوی چیزا حتی خصنی گروخانی بی میشن زندگیشان کنن چه جای وای از وقتی کار خراب شدی اصلا ده هیچ که امتحانش پس داده هیچ که نیاد کارش ادا شاید دادن این بحث چه خونه تو یه بار بره پیشم پدر بزرگ الا خو یه ریاض بگه با اینه به تجاوزو هم نه برشته زندگی کنه بالاخره تمام چه وقت خب پای اقامت گفتی که چند روز پیش روی پیش پدر بزرگ یه سنه یادم نه میگه پای خونه تخریب کنم پای اقامت گفتی که چند روز پیش اومد پدر بزرگ اذیتش چیه سب تابوت اومد مون اذیتش یه سنه جعلی برداشت و بگی سنه یه ساختمون نام میده ساختمون قدیمی الان ما فریب دادم یا آقا داداش من رفتم شهرداری گفتم این خونه فرسوده خان درستش کنه یا وامی هم خان بده از بابا گفتم بذار این خونه خراب کنی از نو بساز خوبی گوی همون بابا خوب درست با هم تو بزن مستقیم برای چی تو دوزده چی خیلی ایمان هممونه کتاب نیست اصلا ایشان مشورت چه پدرمونه نه ما تنه چی برای من شهرداری ببریم حالا خوبی ما بهت گفتیم من هفتایی بعد خود چه در بازی باش اصلا برا تو هم من مثل بابا کی نه تو داری الان تو همه دادایی درو کنی الان باشه بابا من خیلی سنهش به نام منه سنه به نام منه چون که به نام تنه ما تنه بله ما هفتا بچه‌ایم اصلا با همون قواله که هم از شیردین 300 من حرف زدی برو پیکار دی من شهرداری حالا چی ما من سنه به نام منه برا دیدی بهت گفتم این چه رایباد بیتم تمام صاحب پدرم خوبه چه چه خوچه خوب چه با تو میخواست سنه به نام منه تو نگفتی میخواستم این خونه سنه به نام منه تصرف کنم پدرمون هست سنه به نام منه پدرمون هست برا ما باید تو دنیا میزا برا پیکار این قواله چه جدید نه خودی الکی که ما فریب دادیم یه خوابی امر خونه خودتون رو بفروشی ما دستوری اونم چه ایده نه با این یا رفته فسادی کرده برای پدر اصلا این فسادی نچه خونه رو چی فسادی کرد خونه رو بساز بساز چرا به ما هفته میگو سنه به نام منه پیدا من بساز با به نام منه اصلا سنه چی به نام تو بویه تو داشتی جپون من نه پدرمون هست الان زمین به نام منه نام پدرمون هست اصلا زمین یعنی تا الان نونستی که خبر خونه رو کنه تخریب کنه پدر تامون به نام منه منم بزرگی از مخمن نظام سره میگیده مثلا نه به خاطر چه بزرگی از مون نه به نام من پدر یکم بزنه اما موقع پدر ازش به نام من نه زش هلا هستی نه زشه یا زش نمیزنه من نشونه نه کو ذلیبی اصلا مثلا نمیدونی استنا جزئی چردی آره ما امضا چردیم قانون شهرداری بابا ما امضا چردیم بابا اصلا بابا هفت تا بچه داره باید تا آقا وقتی پدر ولی امضا کرد چی تو دست شما نیست نداشت ما هفت تا داشتیم بابا امضا کرده اقلا دو تا داشت هم باید امضا کرده باشه نمیخواد دوزی اینا دوزی خواهی رفتی دوزی شهردی خدا حافظ آقا نبرد اما زنید یه قوالتون رو بکنی همینجوری میگم یه قواله میدوزی این قوالت چی میدوزی؟ من نامه بهش دارم 300 سرش میگه 300 اعتراض دارم خدا معامله چه از دیدن نکی آه شو که من اومدم این دونسته بود حواست خرابش نکنی آه سو میرن شهرداری باشه خدا هر داخل بریم چه جا گفتی؟ اما گفتی که اما دونسته بود میخوای کاری کنم شما تو خود یه مشکلی داری اینا فساد بتار فساد فساد اینو تو خود با برادر مشکلی داری به ما چی؟ تو خواستی برای خونه رو خراب شدی چرا بهش میگی آقا سر باید بدونه باید بدونه نه چون ندونه تو خبره پیرامل بدبخت از یاد کنی؟ خب فردا میمیره زمینم مال من مالته خبره خود تو دونی و جو بده به ما رفتی من خب اونا نمیدم اصلا این مشکل خودته به ما رفتی نداد آقای من شفتا برادر نمیشه بده تو شما خودتونه خب همون ساختمونه پدرتونه خیلی کاری بکنی بره به ما رفتی نداره اینجا بس اعتراض هم زدم رو چه من چه پیغام بهت میدم
این زمین من 3 میلیارد اگه تی بره نمیدی هم هوایی تو میخوام برو ده ما معامله شیء را معامله چی من دادم ولی اونجا پدر من ناراحت شدی راه اومد آدم ناراحت شدی برو بیکار تو اصلا یه روز باید که برادران خوشو بدون چی خطی کاری کنی هی پدرش از او بوی له برا کرو برو چی که حال کرد بدون من خودم ساختم بساز وقتی خیلی خوش تخریب کنی برا کرو تو خدایی همه نفری بابا اینا فساد دتاش با تو رفتی پدر بزرگت فریب داد الان برادر من الان در خط شده کدام چیزی چی بعد من نباید براش میگفتی برادر با آقا سزا تو خدایی نه تو مشکلات خودشو دانشه نباید میگفت آقا اینم فامیلشه اینه تو خود نمیدونی بخیر پدر بزرگی پدر بزرگشه برا کرو آه پدر بزرگشه بخیر گنا تو هم حق داداشات گناه دارن اونا هم بعضشون همچنین نبرده بشه فعلا پدرها تو آخر زندگی میکنه من گفتم یا با نکن میمونه تو من فریب دادی او برادرت هم می‌خواستی فریب بدی پدر بزرگت هم می‌خوای تو اصلا الان من برادر من ناراحت شدی خدا ولش کن بیا برا مکتوب دعوا آقا نکن باش حالا کتاب را آقا بزحمت درست نباش. میشه دعوا نکن آقا سزا دیگه هر روز یا مزاحم یا بویی هر روز یا یه بونه یار سیما نه درجوری خوب نیست کار هر روز حالا دخترت بهش دادی همینجوری بهش دادی است چی بهش دادم نمیده بهش چه چیز بردار نه بهش میدم این دو ماهی من معامله شیء را معامله من نوشتم قانون کردی آقا قانونما کردم زیر نوشتم زیر قانونما خب چنانچه اگر تک پول نشد خب میگه الان وقتش نیست وقتش من همون تو من بهشو گفتم اونم قبول ندارم وقتش شد پول جور میکنه برای طلب میخواد بره کار کنه آه یعنی من چی نمیخواد بری سر بونه؟ کار خب آقا من اصلا پولش آماده ای پولش سجش الان پولش آماده ای میاد جورش کنم این پول نمیخوام من هم مثلا به تو گفتم چند بار بیام بهت بگم با سربازم اومدی مردنم سرباز هم محکومه چه خب گده معامله باشه چه من رفتم اعتراض دارم خب خب چرا قانونمه کردی بهشو دادی اشتباه کردم اشتباه کردی قبول ما نمی‌کنه. معامله کردیم من الان من قانون میرم قبول سند الان میرم رسمیش میکنم معذریش کنم سنا چیه همین خود نامه من نمیذارم تو نیزاری هی بعد را شکایت نکردم بذارم تو ست میتونی من چی اصلا آزادا بیا برید داخل بشید دست شما برای درد. خیر قربان برای مزاحم نمیشه قربون برا عزیز دعوا نکنید الان نه خودتون بابا با هم یا پدر من نه تا جمع برادر من را شد بابا برا احترام تو دارم احترام تو دارم اطلاع چی داری واقعا اصلا من باید یه روزی غلطایی که نیم خدا خوبه سیتی من چی اومد چه برادرم من برای تی پدرم اومد دوباره هر روز کردی برادر من از من تو خمت مادران ناراحت هستیش کردی میگو فقط به یه مالی ته آمول بنی از جزئی از خانواده تونه باید بدونست خانواده همه توی خیلی پیرامید بندازی بیرون سیچه که نداره چی که خبر بیرون تو پیرامید خیلی بیرون سیچه چی پیرامید خبر من نداری بلش کن وقتی خیلی نه وقتی چی خیلی پیرامید خونش خبر خراب کنی نداری وقتی خیلی خونش خراب کنی خدا برو عزیز زشته برای تو نه می خیلی پیرامید خیلی بیرون چی خبر نداری زشت سفید زشته بلش کن من احترام شده چای که یارو بمیرم خونه تا خالی خونه چه خالی کنی خونه رو خوب ساختی زحمتش چشم هوایی که بکن هرچی داری همه مادران هستی مثلا برادرانش نگو فقط یا ایگو چه میگفتم حالا برادرش نمیدونست که میخواست برای خونه تخریب کنه خواب برای دیزشو برای خونه تخریب بکنه بیار آدم خواستم نه بابا یه خشافش اینه چی آیه بزرگ قانونمه نوشتیم که فاصله هونه روی آموزان ما نمیدونیم کوپره اصلا آسایش آرامش ما نمیدونیم روی آیرو مزان ما زیاد میکنه هر مالا رنگ دیدی نه مثلا بیا طبعا داخل خوش امضا کرده معامله کرده امضا چه قبوله ما چه کنیم مشکل کوپره داره حتما مریضه نه مشکل داره اصلا هر روز یاد او پدرش اون زدی کنه هر روز یاد این دو وقتا چه زدی کنه بتونه تو بشی دست شما در طبعا اون چه چی خیلی گفتم بگم حالی تو رو بپرسم ببینم چیکار کردی آره دست دن نکنه حالا تا وقت حسین جس خواش کنی خبر کنی باشه من در خدمت چه تا جو خدا برای تو بشی دست خبر در کنی نکنه من برم بره کار دارم آره دست دن خدا خدا بیا بشی است تا دست داره چیکن مارش بدبخت ما داری اصلا این داره این دست داره میکوبم این دست یا هر چی روزی این برادر خوش هم فریب خواست بود برادر خوش نمیدونست چی خواست برای ساخت موش خراب کنه
وش نگفتی چی خواب را میخونه نخواب باید رنگه چند کنی نه هیچی به دستش نیست دیگه به خدا شکر ما این قولنامه وجدوری انکی برمونی کنه پدرت خوب خود بیدیه اینقدر هر رو اذیتی کردی اما دارین هم دیره اذیتی کردی ما یه آدم با خدایه با ایمانه مادر شده اینا؟ قصد یادا کنه ها؟ برای خونه همسایه بابت همسایه بازی کرد. به خاطر جمال بنید پدربزرگ به خاطر چون اذیتی چی ببره از این خونه انداختش بیرون باز دوباره ما برای باش صحبت کنی اصلا 3 ماه راه نداری که برای صحبت کنی باش گرم کارتون اجرایی وقتاش دفعه بابا کن باز وقتی دیگه چه کاری دیگه خوبه مولانی؟ اون که توی به ذهنی که ما چی گفتی؟ اصلا من یادم چی گری بیا خونه تخمین کنه این نگو نه این نگو بوده ها تو حتما نمیگه یا خوب ذهنت بیچی گفتی بسیش بزن راستشو بگو باید این اصلا با چه خاصه کاری کنی به اصلا برادرش هم خبر نداشت بنده خدا چه خبر رو تخریب کنه خونه چه نمزایی خوبه برش هم چیمی اینا باید بزنیم نه؟ اینه چی میزه؟ برش چه بخیر بزنی یا سه برش نگیم اینا چرا میزنیم؟ همین چی میره بزنه این قراره نده سره کنه نمیکنه؟ اینو برو چیزی نمیشه
من دیزه این پنجره نه تموم بودی صبح خیلی صبح نه اینه مشروع نه بدش بکن با چطوری؟ سلام خوبی؟ خوبی؟ چه خبر؟ بدن بالا نیوش میرو؟ نه خبره؟ امروز هارایش کنم خب بیا بالا بیا سوال چند خبره بیا سوال چند به هارایش کنم تا بالا چطوری با چند خبره اوسو؟ به هارایش کنم بیا اما تامر رایش کنم تامر خط اصلی تامر خط اصلی بودشو بیا جلت کردم اون شما خطه اصلی نزدیکم بودی خونه شده برو شما بالا تو چی تو؟ بنویس اول دوم تو چه باید معلوم دارم؟ ها؟ سال بابا معلوم دارم ها؟ این انتخاب به معلوم دارم؟ ها؟ خشم معلوم دارم؟ ها؟ جوگو؟ یه مدرسه هم میدونی؟ بخونش بذار همین نزدیکیه خدا داشته چیز دو معلوم من خدا چند وقت اصلا تست بخوصی الان عملش چیزی الان بهتر کمی توشون داری بخورن خبر چه باشدو؟ عشقام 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 بریشون برو بچه شده بردش